کاترین شکدم، زنی که زمانی در هیبت تازه مسلمان وارد ایران شد و تونست به عمق ساختار جمهوری اسلامی نفوذ کنه. این روزا در گفتگوی جنجالی درباره تغییر حکومت روحانیون، تاجگذاری شاهزاده رضا پهلوی و بازگشت اون به کشور صحبت‌هایی کرده که سر و صدای زیادی به پا کرده. اون حتی پیشنهادی غیرمعمول برای چگونگی بازگشت ولیعهد ارائه داده. قبل از شروع این ویدیوی جذاب فراموش نکنید کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. شکدم که در قالب یک خبرنگار مسیحی تازه مسلمان و با کمک افرادی با نفوذ مانند نادر طالبزاده تونست وارد ایران بشه، در مراسم پیاده‌روی اربعین در کربلا حضور یافت و با شخصیت‌های کلیدی در دل حکومت گفتگو کرد. اما حالا در مصاحبه‌ای تازه سخنان تند و پرحاشیه‌ای درباره سقوط حکومت آخوندی و احتمال بازگشت شاهزاده رضا پهلوی مطرح کرده. اون معتقده اگر روزی قرار باشه ولیعهد به ایران برگرده و رهبری کشور رو در دست بگیره، باید پیشتر به مسیر و نحوه ورودش اندیشید، چرا که به باور اون بعید دولت‌های غربی مانند سال 57 اجازه بدن رضا پهلوی مستقیم وارد تهران بشه و از حمایت کامل برخوردار بشه. شکدم میگه محمد رضا شاه با وجود تمام انتقادات هیچگاه مخالفانش رو به دلایل پوچ از میان نبرد و ارزش جان انسانها رو درک میکرد. اون در ادامه تاکید میکنه که از بیرون کشور رهبری انقلاب کار ساده‌ای نیست. در مقاله‌ای که نوشته هم جمهوری اسلامی و هم سازمان مجاهدین خلق به شدت از اون خشمگین شدن. موضوعی که به گفته خودش نشون دهنده نزدیکی سخنانش به واقعیته. شکدم طرحی ارائه داده که بر اساس اون قانون اساسی سال 1906 همچنان اعتبار داره، چرا که همه پرسی قانون اساسی 1358 به گفته اون با فریب و نبود آگاهی عمومی انجام شده و از نظر حقوق بین الملل فاقد مشروعیته. این موضوع میتونه زمینه قانونی برای نقش شهبانو فرح به عنوان نایب السلطنه و سپس تاجگذاری رسمی شاهزاده فراهم کنه. اما به باور اون این اتفاق تنها در مقر قانونی حکومت ممکنه، جایی که امروز وجود خارجی نداره. اون به ملکی در تل‌آویو که به نام شاه خریداری شده بود اشاره میکنه و اونو تنها خاکی میدونه که هنوز به تاج پهلوی تعلق داره. به همین دلیل تشکیل دولت در تبعید و تاجگذاری ولیعهد توی اون مکان میتونه از نگاه تاریخی و نمادین به داستانهای کهن ایران و یهودیت گره بخوره. شکدم بر این باوره که چنین رویدادی میتونه مشروعیت جمهوری اسلامی رو در سطح بین‌المللی زیر سوال ببره و شرایط سیاسی تازه‌ای رقم بزنه. این خبرنگار فرانسوی تبار که نامش بارها در رسانه‌ها و محافل امنیتی مطرح شده، پیشتر مدتی در یمن زندگی می‌کرد و از طریق ارتباط با گروه‌های حوثی وارد فضای ایران شده بود. او هرچند بارها متهم به جاسوسی شده بود، اما همواره این اتهام را رد کرده و گفته تنها برای تحقیقات شخصی به ایران اومده. شکدم زندگیشو دوگانه و پرخطر توصیف کرده. پروژه شخصی که به گفته اون برای مقابله با ایده‌ای شکل گرفت که سالها علیه یهودیت تبلیغ میکرد. اون حتی اتهامات اخلاقی مطرح شده علیه خودشو ساخته و پرداخته جریان‌های نزدیک به احمدی نژاد میدونه که به هدف تخریب رقبای سیاسی انجام شد. کاترین شکدم درباره زندگی شخصیش گفته در سن 18 سالگی در بریتانیا با مردی یمنی و مسلمان سنی آشنا شدم و با اون ازدواج کردم. اما این زندگی مشترک موفقیت آمیز نبود، چرا که خانواده همسرم دیدگاهی بسیار بسته و سختگیرانه از اسلام داشتن. باورهاشون خیلی شباهت به یهودیت داشت، ولی قوانین خشک و متعصبانه‌ای بر زنان تحمیل می‌کردن و استقلالی برای اونا قائل نبودن. اون ادامه میده در سال 2004 به یمن رفتم و اونجا صاحب فرزند شدم. هر روز ناچار بودم اخبار الجزیره رو تماشا کنم که دائما علیه اسرائیل تبلیغ میکرد. در همون حال خانواده همسرم منو به خاطر یهودی بودنم سرزنش میکردن. احساس میکردم در بند اسارتم و خودم رو گم کرده بودم. ریشه علاقه من به ایرانم از آشنایی با حوثی‌ها شروع شد. شکدم توضیح میده ایران با ارسال کمک‌های تسلیحاتی تلاش داشت نفوذ خودش رو توی یمن افزایش بده و این موضوع باعث شکاف میان حوثی‌ها و علی عبدالله صالح شد.
شکدم بیان میکنه نزدیکیش به ایران از طریق 2 شخصیت حوثی که همسرش معرفی کرده بود شکل گرفت. یکی از اونا حسن العماد بود که ارتباط مستقیم با ایران داشت و اکنون در زندان عربستانه. به گفته شکدم، العماد یه روحانی مأمور از طرف ایران بود که بر فعالیت‌های حوثی‌ها نظارت میکرد. در اون زمان همه گمان میکردن من مسلمان هستم چون خانواده همسرم چنین تصویری ارائه میدادن. در یمن مجبور بودم حجاب کامل داشته باشم. همونجا متوجه شدم ایران در تلاشه که از ضعف سیاسی و اقتصادی بعضی از کشورها استفاده کنه و نوعی فرقه‌گرایی تازه توی اونا ایجاد کنه. اون افسود در حالی که از اون زندگی متنفر بودم و خودم رو اسیر خانواده همسرم میدونستم. ناگهان یه روز صبح ایمیلی از روزنامه یمن توده‌ای دریافت کردم که از من خواسته بودن مطلبی درباره دخالت نظامی آمریکا در عراق بنویسم. از اونجا که بارها برای رسانه‌ها ایمیل فرستاده بودم، این دعوت رو پذیرفتم و مقاله‌ای نوشتم که توجه رژیم یمن رو جلب کرد. کاترین شکدم میگه وقتی اوضاع یمن به شدت خطرناک شد و پروازها یکی یکی لغو می‌شدن، به بریتانیا برگشتم. اونجا دیگه بدون ترس تند و تیز می‌نوشتم و مقالاتمو برای رسانه‌های لبنانی و شبکه‌های مختلف می‌فرستادم. در همین زمان از طرف یک کانال وابسته به حزب الله دعوت شدم. واسطه من مروه عثمان بود، زنی که بعداً به پرس تیوی منتقل شد و همون شد پلی برای ارتباط من به ایران. اون میگه نادر طالبزاده مأمور تبلیغات جمهوری اسلامی بود، کسی که مأموریتش جذب افرادی مثل من برای تاثیرگذاری روی غربی‌ها بودن. کاترین ادامه میده هیچ وقت مأمور مخفی نبودم، فقط میخواستم به تهران ضربه بزنم. هیچ وقت هم ساکن ایران نشدم، فقط چند بار سفر داشتم و هیچ کس نه توی ایران و نه غرب به من شک نکرد. در آخر حتی ازم خواستن بیوگرافی از آیت الله خامنه‌ای بنویسم. ولی شیوع کرونا باعث شد از ایران خارج بشم و برای همیشه از اون فاصله بگیرم. بسیار ممنونم که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. اگه هنوزم عضو کانال رمز و راز تاریخ نشدید، از پایین همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنار اون رو روی همه فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای بعدی ما رو میبینید.